با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 89مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. دروغگویی در هر مرام و مسلکی نکوهش شده، چرا که زاینده اصلی فساد در جامعه است. فساد تباهی و خرابی به بار میاره و در نهایت غیر قابل تحمل میشه. برنامه این هفته بیشتر متمرکز خواهد بود بر اصلی ترین چالش نظام مقدس، یعنی اقتصاد یا فساد اقتصادی. و در یکی از مهمترین دلایل بروز این پدیده در اقتصاد ایران کمی کند و کاو می‌کنیم. یکی از موضوعات مهم این روزها که بیشتر اخبار هم مستقیم و غیر مستقیم به اون مربوط میشه چیه؟ اقتصاد. تو در اقتصادش توجه اقتصادش. الان طبق گزارش‌های جهانی ما اقتصاد 17میم. اما در این حال مشکل اقتصادی داریم. بله، مشکل اقتصادی داریم، یا بهتر بگیم مشکلات اقتصادی داریم که این مشکلات اقتصادی دلایل مختلفی هم دارن. اما یکی از برجسته ترین اون دلایل چیه؟ بانک ها که پدید آورنده مشکلات فراوانی در اقتصاد ایران شدن که این مشکلات به صورت زنجیره‌ای به هم متصل هستند. مشکل اول، گزارش بانک مرکزی از ابربدهکاران بانکی. بانک مرکزی در پی انتشار برخی گزارش‌ها مبنی بر اینکه 80% معوقات بانکی کشور به 30 نفر اختصاص داره اعلام کرد بدهکاران بالای 5 میلیارد تومان بدهی 173 نفر با مجموع 22970 میلیارد تومان بدهی هستند که 22970 میلیارد تومان تقسیم بر 173 نفر میشه تقریبا نفری 133 میلیارد تومان ناقابل. این گزارش مربوط میشه به 30 دی ماه 1392 که از اون تاریخ داستان معوقات بانکی در رسانه‌های ایران آغاز شد. اما 10 روز بعد دادستان کل کشور در اون زمان یعنی آقای محسنی اژه‌ای از اعداد واقعی تری پرده برداشتن. خبرهای دادستان کل از پشت پرده رشد نجومی معوقات ما بانک. در سال 90 مطرح شد که معوقات بانکی ما حدود مثلا 50,000 میلیارد تومنه. همینجا تو پرانتز خدمتتون عرض کنم که سال 90 دلار 1000 تومان بود. بنابراین 50,000 میلیارد تومان میشد 50 میلیارد دلار. معوقات هم همون طلب بانک ها از بدهکاران. خب سال 91 این بالاتر رفت و امسال که سال 92 هستیم میگن که حدود بالای 100,000 میلیارد تومنه. و چرا؟ از ماه‌های پایانی سال 90 تا به امروز اگر این عددها تازه درست باشه درست 2 برابر شده. یعنی خود آقای دادستان کل که یه زمانی قاضی بودن، یه زمانی هم وزیر اطلاعات بودن، در درست بودن این رقم شک دارن. حالا ما فرض میکنیم این رقم درست باشه که البته اگه بخوایم همین رقم رو دلاری حساب بکنیم به 200,000 میلیارد تومان میرسه. یعنی اون 50,000 میلیارد تومان سال 90 خودش به تنهایی به اندازه 150,000 میلیارد تومان سال 92 ارزش داره. اما همون 100,000 میلیارد تومان هم بعداً آب رفت و به 80,000 میلیارد تومان تقلیل پیدا کرد که تازه تو اون عدد هم اما و اگرهایی بود. 5 ماه بعد یعنی 31 خرداد 1393 بعد از اینکه به نقل از وزیر اقتصاد اعلام شد که آمار معوقات بانکی از 80,000 میلیارد تومان به 150,000 میلیارد تومان رسیده، طیب نیا این خبر رو برداشت نادرست از صحبت‌هاش دونست. خلاصه بعد از این برداشت ناصحیح از صحبت‌های وزیر اقتصاد به ایشون تذکر دادن که بعد این صحبتاشون رو با اعتدال و تدبیر اصلاح کنن. به همین جهت وزیر اقتصاد از خبرنگار اقتصادی دعوت کردن تا اونجا بهشون بگن که چطور میشه 150,000 میلیارد تومان رو کوچیک کرد. این رقم در پایان آذر ماه سال گذشته حدود 82,000 میلیارد تومان بود. حجم قابل ملاحظه ای از مطالبات معوق سیستم بانکی طی سالهای گذشته استمهال شدن، تقسیط مجدد شدن و بنابراین دیگه اینا تحت عنوان معوق و یا غیر جاری محسوب نمیشن. یعنی این پول ها هنوز دست اون بدهکارانی که هیچکس اسمشون رو نمیدونه هستا، ولی چون استمهال شدن یعنی مهلت گرفتن دیگه جزء معوقات بانکی به حساب نمیان. پس معوقات بانکی میشه همون 82,000 میلیارد تومان.
شما هم بگو باشه. اما با تمام این لاپوشونی ها این عدد همینطور رشد کرد. میرسیم به بحث قدیمی مطالبات معوق بانکی که از ابتدای امسال 5000 میلیارد تومان به آن اضافه شده است. این یعنی مجموع طلب نظام بانکی از بدهکاران به حدود 88000 میلیارد تومان رسیده است. این خبر مربوط میشد به 27 مرداد 1393. این 88000 میلیارد تومان تازه بدون اون استمهالیا بود. 94000 میلیارد تومان از منابع بانک‌ها به صورت مطالبات معوق بلوکه شده و هر از گاهی بانک مرکزی و قوه قضاییه در انتظار اقدامات یکدیگر می‌نشینند تا شاید معوقات وصول بشه. این خبر هم مربوط میشد به 25 بهمن ماه 1393، یعنی حدود 3-4 ماه پیش. اما رقم واقعی این معوقات حتی بدون در نظر گرفتن نرخ تورم و دلار و استمهالیا خیلی بیشتر از این حرف است. اخیراً یک مرکز پژوهشی بزرگ کشور در گزارشی در مورد مطالبات معوقات بانک‌ها اعلام کرده بانک‌ها 6 تا 18 ماه رو زمان معوق محسوب می‌کنن و بالای 18 ماه رو مشکوک الوصول می‌نامند. بنابراین اگر ارقام مشکوک الوصول به معوقات بانکی اضافه بشه، ارقام بالاتری با عنوان معوقه خواهیم داشت. مشکوک الوصول یعنی وصولشون همچین یه جورایی مشکوک به نظر میرسه، پس دیگه به حساب نمیان. با این حساب اون 50000 میلیارد تومان سال 90 بود که آقای ایجی میگفت تا الان مشکوک الوصول اعلام شده و دیگه توی این محاسبات سال 93 یعنی 94000 میلیارد اصلا گنجانده نشده. خیال میکنه داره خوب کاری میکنه، میگه بد نیست، حالا ظلم بکنیم چه اشکالی داره، جیب مردم رو بزنیم چه اشکالی داره، رشوه بگیریم چه اشکالی داره. پس مشکل اولی که بانک ها برای اقتصاد کشور درست کردن دادن وام های میلیاردیه که از پس گرفتنشون ناتوانند. بیش از 80000 میلیارد تومان روی نظام پولی کشور اینا بار گذاشتن. همین روزهای اخیر میبینید هم دستگاه قضایی، هم سیستم بانکی، هم دولت، هم مجلس، کمیسیون‌های مختلف درگیر این افراد دانه درشتی شدن که حریفشون نمیشن. همچنان کسی راغب نیست نامی از بدهکاران کلان بانکی یا همان دانه درشت ها به زبان بیاورد. من واقعا نمیتونم در این زمینه خیلی اظهار نظر دقیقی داشته باشم. چرا ایشون نمیتونن اظهار نظر دقیقی در این مورد داشته باشن؟ یا بهتر بگم چرا ایشون اجازه ندارن اطلاعات مربوط به اون بدهکاران بانکی رو در اختیار آحاد ملت یا مردم قهرمان و شهید پرور ایران قرار بدن؟ همون مردمی که هر وقت آقای بزرگ یا دیگر سران حکومت گیر میکنن میگن این خواست مردم است. برای پیدا کردن پاسخ این سوال بعد بریم به سراغ مشکل دومی که بانک ها برای اقتصاد کشور به وجود آوردن. بنگاهداری بانک ها، دردی که باید سریعتر درمان شود. بنگاهداری بانک ها یعنی چی بنگاهداری؟ بانک ها وارد عرصه بنگاهداری، شرکتداری و خرید و فروش ارز و سکه و مسکن و اینها شدند. ایشون آقای محمد سلیمانی نماینده فعلی مجلس شورای اسلامی هستند، نه عامل استکبار. پس بنگاهداری یعنی بانک ها رفتن با سپرده های مردم برای خودشون شرکت زدن، تجارت خونه را انداختن و تجارت میکنن. بعد آسیب این کار به اقتصاد چیه؟ بنابر آمار بانک مرکزی این بانک در 8 ماهه امسال 103000 میلیارد تومان تسهیلات جدید به بخش تولید پرداخت کرده که سهم صنعت حدود 33000 میلیارد تومان بوده. با توجه به این اعداد ارقام هم میرسیم به اینکه حدود 4.8 میلیارد تومان برای حوزه صنایع کوچک سرمایه در گردش باید پرداخت شده باشه و حدود 3.2 میلیارد تومان هم باید تسهیلات برای ایجاد واحدهای جدید پرداخت شده باشه. حدود 40% از کل صنایع کوچک در این شهرک ها مستقر هستند. این اعداد و ارقام رو ما داخل شهرک ها رصدی نکردیم که همچین رونقی رو در حوزه صنایع کوچک ایجاد کرده باشه. پس با این حساب روی هم باید 8000 میلیارد تومان در قالب تسهیلات بانکی به صنایع کوچک یعنی واحدهای تولیدی کوچکتر پرداخت می شده که نشده. چرا؟ بنگاه‌های بزرگ یا دولتی‌اند یا خود بانک‌ها در اونها سهام دارند. خلاصه کمترین مشکل رو در دریافت تسهیلات بانکی پیدا می‌کنند. شواهد هم نشون میده صنایع بزرگ به سهم اعتبارات صنایع کوچیک هم دستاندازی می‌کنند. پس تا اینجا اعتباراتی که بر اساس بودجه مصوب دولت از محل خزانه کشور به بانک‌ها داده میشه تا به واحدهای تولیدی کوچکتر برسه نمیرسه.
در نتیجه این واحدهای تولیدی کوچک رشد نمی‌کنن و بزرگ نمیشن هیچ وقت. اما ای کاش ماجرا به همین جا ختم میشد. ضمناً چون ارتباط حمایتگری بین صنایع کوچک و بزرگ نیست، تسهیلاتی که به صنایع بزرگ داده میشه بیشتر سمت واردات میره تا سفارش به بنگاه‌های کوچک. این یعنی واردات بی‌رویه کالاهایی که در داخل توسط همون صنایع کوچک تولید میشدن از کشور دوست و برادر چین. یعنی نه تنها کمکی به رشد اون واحدهای صنعتی کوچک نمیشه، بلکه به همت بانک‌های کشور همونی هم که هست از بین میره و این یعنی رشد بیکاری در جامعه. بانکی که بنگاهداری میکنه مجبور ناکارآمدی بنگاه خودش رو لاپوشونی کنه، مجبور تو جلسات مجامع مرتب بی دلیل از ناکارآمدی بنگاه خودش دفاع کنه. تازه این شرکت ها با پیچیدگی‌هایی که دارن میتونن پوششی باشن برای در امان موندن از نظارت ها. ولی وقتی تبدیل به شرکت میشن دیگه نظارتی نیست. نظارتایی که هستش دیگه نظارت بانک مرکزی نیست. به عنوان کارتر میشینن نرخ‌ها رو تعیین میکنن، با هم دیگه تبادل میکنن. یعنی بانک ها خودشون به شرکت های خودشون وام میدن از محل سپرده های مردم یا پول های خزانه کشور که به حساب بانک ها ریخته میشه تا تسهیلات به بخش صنعت بدن. برای همینه که این وام ها هیچ وقت طلب نمیشه و معوق میمونه. تازه بعضی وقتا هم مشکوک الوصول میشه. بهره هاش هم هیچی. بانک ها که دیگه الان نور علی نوره، اموالشون هم سرقت میشه و مورد اختلاس قرار میگیره و میبرن، اصلا گزارش نمیکنن که مبادا اعتبارشون زیر سوال بره. اصلا گزارش نمیکنن. یعنی ما باید بریم از این کانال دیگری کشف کنیم در این بانک چه اتفاقی افتاده. بله. اینجوری میشه که اونجوری میشه. پس تا اینجای کار رابطه مشکل اول یعنی معوقات بانکی با مشکل دوم یعنی بنگاهداری بانک ها مشخص شد. و خود این دو مشکلات دیگه‌ای رو به وجود میارن در اقتصاد کشور. الان هر نوع فسادی که در کشور وجود میاد خب میبینیم یه سرش بانک دیگه. دقیقاً سر هر فسادی رو تو کشور بگیری تهش میرسی به یه بانکی. پس نگرفتن معوقات بانکی که بحثی نداره. ولی آیا بنگاهداری بانک ها قانونیه؟ بانک ها بایستی بیشتر به امر حمایتی و اعطای تسهیلات به بخش‌های مختلف، حالا دیگه من اسامیشون کاری ندارم، یا عناوینش رو بپردازند و خودشون مستقیم بر اساس قانون هم نباید وارد فعالیت‌های مستقیم اقتصادی بشن. بر اساس قانون همین نظام مقدس بانک‌ها نباید وارد فعالیت مستقیم اقتصادی بشن. پس چرا میشن؟ چرا این قانون اجرا نمیشه؟ پاسخ این سوال رو شاید بشه در مقاله‌ای که در خرداد ماه 1390 در همشهری اقتصادی به چاپ رسید پیدا کرد. این مقاله با عنوان تبارشناسی بانک‌های خصوصی ایران نقاط تاریک زیادی رو راجع به بانکداری در نظام مقدس روشن می‌کنه. این مقاله با نام آقای علی انصاری رئیس و بنیانگذار بانک تات شروع میشه که تقریباً کل بازار مبلمان و تزیینات داخلی منازل رو در کشور قبضه کرده و در کار انبوه‌سازی هم هست. شاید رمز موفقیت ایشان در آشنایی نزدیک با آقای واعظ آشتیانی، یکی از اعضای مؤتلفه و معاون وزیر صنعت در دولت نهم بوده. در این مقاله از بهاءالدین هاشمی و دکتر جلال رسولوف هم به عنوان مشاوران علی انصاری نام برده شده. این مقاله در ادامه به بانک پارسیان می‌پردازه که با مدیریت آقای عبدالله طالبی کار خودش شروع کرد. نکته برجسته در مورد این بانک رابطه اون با شرکت ایران خودرو بود. شرکت ایران خودرو که 30% از سهام این بانک رو در اختیار داشت، تصمیم به واگذاری سهام مدیریتی خودش میگیره. این ماجرا سبب اختلاف بین مدیران بانک پارسیان و دولت نهم میشه که در این برنامه بیشتر به این موضوع نمیپردازیم. بانک بعدی بانک کارآفرینان که توسط مدیران بانک اقتصاد نوین تأسیس میشه، یعنی آقایان عباس آخوندی وزیر سابق مسکن و وزیر راه و شهرسازی فعلی و جلال رسولوف.
در ادامه بانک پاسارگاد هم ضمیمه بانک کارآفرینان میشه. در این مقاله چند پاراگراف هم به بانک سامان و رابطه آن با خانواده زرابیه اختصاص داده شده. بانک انصار متعلق به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با 500 شعبه فعال شروع به کار کرد. از چهره‌های معروف این بانک میتوان به اکبر غمخوار و محسن رفیق دوست اشاره کرد. این بانک بر اساس منابعی که جذب کرد در سال 90 به 4مین شرکت بزرگ ایران تبدیل شد. بانک حکمت ایرانیان متعلق به ارتش هم با سرمایه حقوق و مزایای پرسنل ارتش که از خزانه کشور به این بانک سرازیر می شود تأسیس شد. بانک سینا متعلق به بنیاد مستضعفان با 270 شعبه در سراسر کشور آغاز به کار کرد. بر اساس آمارهای رسمی سال 90 حدود 2 میلیون نفر در این بانک حساب داشتند که اکثراً طرف قراردادهای بنیاد مستضعفان بودند. بانک دی متعلق به بنیاد شهید است با 5 شعبه در تهران و 47 شعبه در شهرستان‌ها. از میان 250,000 سهامدار این بانک 120,000 تنشان فرزندان شهدا هستند. بانک سرمایه متعلق به صندوق ذخیره فرهنگیان است. غلامرضا حاجی‌زاده هم مدیریت این بانک رو بر عهده گرفته. این خلاصه‌ای بود از مقاله آقای بهراد مهرجو به تاریخ خرداد 1390. اصل این مقاله با عنوان تبارشناسی بانک‌های خصوصی در اینترنت موجود است. اما برگردیم به بانک‌ها و بنگاهداریشون. نقطه مشترک همه این بانک‌ها شرکت در فعالیت‌های ساختمانیه. اکثر این فعالیت‌های ساختمانی پروژه‌های دولتی هستند. از جمله انبوه‌سازی‌ها در قالب مسکن مهر. مسکن مهری که با پول‌ها و وام‌های دولتی ساخته می‌شد و با گرفتن زمین از منابع طبیعی. آسانسور داره، نه پله اضطراری داره. 500 تومان هم از ما اضافه گرفتم به خاطر آسانسورش. از سال 81 تا 88 مثلا چند مرحله 500 تومان 2 میلیون تومان ما پرداخت کردیم. هیچ وزنه حتی 5 کیلو هم من نمیتونم بلند کنم. سخت الان من به خدا پام عفونت هم کرده است. زانوام خم نمیشه. پکیج و آیفون که اصلا نداره. قبلا اینجا معلومه که شیرالات داشته چون این اتصالاتش بوده ولی خود شیرالاتو کندن بردن. رادیاتورا هم که ملاحظه میکنین باز کردن. این از سقفشه، آب از طبقه بالا اومده پایین. کاشی عموم ریخته. نزدیک 8 سال تو نوبت مسکن مهر بودم. پرداخت همین پله حدود 17 میلیون از من پول گرفتن، پرداخت کردیم ولی مسکن من آماده نکردن. نه برق داره، نه آب داره، نه گاز داره، هیچی نداره. آب از اینجا برمی‌دارین شما؟ بله، ما طبقه ششم ظرف باید بریم اینجا بشوریم. نه آسانسور داره، 6 طبقه پله. از طبقه ششم باید بلند شیم بیاین. ببخشید برای دستشویی باید بیایم اینجا. علاوه بر این مشکلاتی که دیدید، ساکنان مسکن مهر با مشکلات دیگه‌ای هم دست و پنجه نرم می‌کنن. اما بشنوید از مدیر مدارس منطقه 22 که از ساخت و ساز بی‌رویه و کمبود مدرسه در این منطقه گلایه کرده. ما در 40 پروژه انبوه‌ساز رصد کردیم، قریب به 116,000 واحد مسکونی در 40 پروژه انبوه‌ساز داره ساخته میشه که هیچ امکانات آموزشی و بهداشتی برای این 116,000 واحد در نظر گرفته نشده و دوباره میفته گردن دولت که باید از پول خزانه کشور بودجه‌ای در نظر بگیره که مثلا چند تا مدرسه و بیمارستان بسازه. مدارس شهرک‌های پرند و پردیس همچنان 2 نوبته اداره می‌شوند. شهر پرند با بیش از 95,000 واحد مسکن مهر بیشترین تعداد مسکن مهر کشور را به خود اختصاص داده است. با ساخت و تحویل این تعداد مسکن مهر جمعیت 20,000 نفری پرند به 500,000 نفر خواهد رسید. اما به نظر می رسد ایجاد امکانات خدماتی و رفاهی در شهر پرند با روند ساخت واحدهای مسکن مهر متناسب نیست. یه بانک نداره، درمانگاه نداره، مدرسه نداره. در برج ما 200 تا 300 تا 2 تا 3 تا دانش آموز باید پول هزینه آژانس بدیم. بعد چقدر باید دلهوره داشته باشیم که بچه‌هامون سالم برن سالم بیان. بچه مریض بشه یا خانومت مریض بشه اینا باید کلی بری بیمارستان تهران و اینا رو بگردی. چه تعداد دانش آموز توی کلاسون دارید؟ 40 نفر. کلاس 41 نفری داریم در پایه 4. ظرفیت این مدرسه 450 نفره. الان چقدر؟ 757 نفر. یه سری از دانش آموزا اینجا، یه سری وسطن. آیه ازانی زحمتشو بکش.
یه سری هم که اون گوشن. در واقع این دو طرف تخته رو نمیبینن، در واقع روبروی همدیگه هست. توجه به تخته باید کاملا برگردانیم. اینجا هم باز دانش آموزان در واقع روبروی همدیگه. درسته؟ بله درسته. این تازه مربوط میشه به پایتخت مقتدرترین کشور منطقه ها. اگه 200-300 کیلومتر برین اون طرفتر اوضاع خیلی خرابتر میشه. اینم از هزینه بنگاهداری بانک ها که بازم طبق معمول باید مردم بپردازن. اما مشکلات بانک ها به همینجا ختم نمیشه. پولی که قرار بود دوای درد مردم باشه شده درمان طمع دلالان. این حکایت وام هایی که تو شعبه های بانک ها پیدا نمیشه اما تو آگهی روزنامه ها فراوونه. تحت حاکمیت معنوی ترین حکومت جهان، تنها حکومت دینی کهکشان، مدتی آگهی پرداخت وام‌های کلان هم به آگهی روزنامه‌ها اضافه شده. وامی که مردم اگه موفق بشن 7 خانه مراحل بانکی رو طی کنن، شاید فقط بتونن 1/100 این رقم‌های میلیاردی رو از بانک‌ها بگیرن. یکی دو ماه صبر بکنه، اول همه پولشون رو بدن تو بانک، بعد برن وام بگیرن. ضامن میخواد، بعد یه سری شرایط خیلی سخت گذاشتن. ما مبلغمون 300 بالاست. این وامو شما از کجا؟ از بانک میگیریم. بانک کدوم بانک میشه بفرمایید؟ بانک خصوصی دیگه، حالا هر کدوم. از کدوم بانک شما وام میگیرید؟ بانک‌های دولتی کار میکنیم. شامل که تو داخل تهران هستش، خود شرکت ما یه راهکارایی داره که برای توجیه شغلی تهیه کنه اگر نداشته باشین. بانک هستین که اشراف دارین به این موضوع یا اینکه مدیریتمون با بانک کار میکنن؟ آها، یعنی کارمند بانک هستن؟ نه، کار میکنن، آشنا دارن. فقط یه کارمزدیه که باید دام بدید. کارمزد چقدره؟ 10%. 10% کل وام دیگه، یعنی تقریبا 50 میلیون میشه کارمزدش. بله 500 میلیون میگیری، 50 میلیونش هم میدی به اینا که راهکار بلدن. احتمالاً اگه یه 20% دیگه بهشون بدی، یه راهکارهای دیگه بهت نشون میدن تا مشکوک الوصول بشی، کلا بره پی کارش دیگه. این نکته رو در نظر داشته باشین که این شرکتایی که آگهی میدن کاملا حقیقی هستن و دفتراشون هم مشخصه کجاست. راحت میشه به اونا حمله کرد و اونا رو تعطیل کرد، مثل سلمونیایی که اپیلاسیون میکنن. مثلا میخوان وامی بگیرن، مثلا میگن ضامن باید کارمند باشه، 3 تا ضامن باید بیاره. توی روستا مگه چند تا کارمند هست که ما هیچ زمان نتونستیم یه وامی بگیریم. وام ساختمانی نتونستیم به خاطر ضامن بوده. وام دامداری نتونستیم به خاطر ضامن بوده. هر گونه وام کشاورزی نتونستیم به خاطر ضامن بوده. ضامن کارمند. همشون ضامن کارمند میخوان. حکومت عدل علی. حکومت اسلامی چیزی جز حکومت قانون الهی نیست و در این قانون همه و همه، حتی پیامبر، با دیگران مساوی است. بله. جا داره در این برنامه یادی کنم از آقای احمد زیدآبادی. روزنامه‌نگار با شرفی که به جرم صداقت در اطلاع رسانی به زندان افتاد و هفته پیش بعد از اتمام حکم 6 سال زندانش یک راست از زندان به تبعید برده شد برای 5 سال دیگه در بناباد. همچنین خانم نرگس محمدی که به دلیل فعالیت‌های حق طلبانه و به جرم رسوندن صدای مظلومین به گوش جامعه هفته پیش رو هم در زندان گذراند و خانم ناهید گرجی، شهروندی که فقط و فقط به دلیل بی‌تفاوت نبودن و انعکاس دادن برخی حقایق جامعه صرفاً در صفحات مجازی دستگیر شده و الان 8مین ماه دستگیریشو همچنان در زندان میگذرونه. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. تشکر میکنم. هم زیبا بود، هم پرمضمون بود و هم نو و ابتکاری بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا گوشا باشید. اپوزیت رو در فیسبوک و یوتیوب میتونید با اسپلینگ UPOZIT پیدا کنید و اگر به فارسی هم در یوتیوب جستجو کنید کانال برنامه رو پیدا خواهید کرد.
با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کنه.